متوجه باشه محاسبه دیترمینانت ترتیب دوست. ما ابتدا دیترمینانت ها رو به خاطر میخوانیم که برای یادگیری متریکس کمک بکنه. مثلا شما در متریکس منفرد برید باید اول دیترمینانت رو بفهمید. ببینید در اینجا شاگردای گرامی دو خط عمود در بخش الجبر عددی به مفهوم قیمت مطلقه است. اما دو خط عمود شاگردای گرامی در بخش معادلات به مفهوم دیترمینانت است. AC به شکل افقی سطر اول میشه، BD هم سطر دوم میشه. دو سطر یا دو قطار افقی داریم. AB ستون اول میشه، CD ستون دو ستون داریم و دو چی؟ سطر داریم. دیترمینانت ترتیب دو به این معناست که دارای دو سطر و دو ستون باشه. محاسبه عددی از این قیمت عددی چطور پیدا میشه؟ AD را به نام قطر اصلی یاد میکنیم، BC را به نام قطر فرعی یاد میکنیم. شما خیلی قطر اصلی را ضرب میکنید، قطر فرعی را ضرب میکنید، نتایج از همدیگه تفریق میکنید. پس محاسبه دیترمینانت ترتیب دو AD منفی چند؟ BC. هر AD قطر اصلی، BC قطر فرعی، علامه وسطشان منفی است. یک منفی در خود فرمول وجود دارد. اگر B منفی شود با این منفی ضرب شود مثبت میشه، اگر C منفی شود با این منفی ضرب شود مثبت میشه. در کل شما در محاسبهش میگه قطر اصلی منفی قطر فرعی، پس قطر اصلی میشه AD منفی BC. اینمی محاسبه دیترمینانت ترتیب دوست شاگردای گرامی. اونجا یک سوالش حل شده نیم؟ این سوالش او که حل شده من دیگه حلش نمیکنم، فقط سوالایی که حل نشده حلش میکنم. سوال اول شاگردای 3 چند است؟ 3 2 5 چند 6. این تو میخوانید به شکل یا به اساس سطر میخوانید یا به شکل ستون. اگر ستون گفته 3 2 5 6، اگر به اساس سطر خوانده 3 5 2 6. بسیار آسان است. قطر اصلی دار 3 ضرب چند 6، قطر فرعی دار 5 ضرب 2 یا 2 ضرب 5 فرق نمیکنه. 6 3 2 5. قیمت عددی نمی دیترمینانت چند شد؟ 8 شد. آفرین شما بگید. ساده ترین درس در ریاضی که تا نمیگیری خیلی ساده است. سوال دومش است که دیترمینانت ستون اول 5 ساین مربع x 5 کوساین مربع x، ستون دوم منفی 1 و 1 میشه. ای شاگردای گرامی شما این امر ازی ضرب بکنید، پس من اشتباه میکنم قیمت عددی حلش مساوی میشه به 5 ساین مربع x ضرب چند 1. منفی از خود فرمول است که یادت نره اینجا منفی است. منفی از خود فرمول است شاگردای عزیز. این منفی قوس میگیریم. در اینجا شاگردای هر عزیز این منفی که با این ضرب میکنیم، منفی 1 ضرب 5 کوساین مربع x. آفرین شاگرد گوش کن. 5 ساین مربع x ضرب 1 شود 5 ساین منفی ضرب منفی 5 کوساین مربع x میشه. ای شاگردای عزیز 5 چی میگیریم؟ مشترک. پای میماند ساین مربع x جمع کوساین مربع 5 دوباره ساین مربع x جمع کوساین مربع x 1. 5 ضرب 1. اینی در مثلثات است. انشاءالله با در مبحث مثلثات میخوانیم که ساین مربع از زاویه جمع کوساین مربع خود زاویه میشه 1 میشه. 5 ضرب 1 جوابش 5 شد. مشتاقیم. ببینید شاگردای عزیز، سوال دیگه شاگردای عزیز است که دیترمینانت ستون اول 2001 و 2003، ستون دوم 2002 و 2004 متوجه. در این شاگردای عزیز شما معدد کوچک ما که 2001 است او را x مینامید. در بخش پولینوم هم گفتیم براتون نی. کردینال 2001 نامش x میشه. 2003 که 2001 برای x جمع 2 میشه. 2002 که 2001 برای x جمع 1 میشه. 2004 که 2001 برای x مثبت 3. یعنی 2003 از 2001 2 واحد زیاد است، 2002 از 2001 1 واحد زیاد است، 2004 از 2001 3 واحد زیاد است. یکی 2 واحد زیاد است x مثبت 2 نشته میکنم. یکی 1 واحد زیاد است x مثبت 1. یکی 3 واحد زیاد است x مثبت 3. خب متوجه بش. پس من نشته میکنم پس به جای 2001 x، 2003 x مثبت 2، 2002 x مثبت 1 و 2004 x مثبت 3. این شکل.
شاگرد گرامی اوصلا اینی قسمت هم محاسبه میکنیم. اگر داخل کدام اکس باقی ماند پس عوض اکس 2001 نوشته میشه. اگر نماند اونمو جواب سوال میشه. ای شاگرد عزیز قطر اصلی تا نمی میشه نوشته میکنم x ضرب x مثبت 3 x مثبت 1 ضرب x مثبت 2 x ضرب x شو x مربع مثبت 3 x مربع 1 ضرب x ضرب 2x 1 ضرب x x 1 2 2. دیگه این مسئله مشکل نیست، کسی نگه که من نفهمیدم. بحث پولینوم است. ما شما در بحث پولینوم ضرب پولینوم را مفصل تشریح کردیم. بعد شاگرد عزیز x مربع مثبت 3x خودش منفی x مربع خودش 2x جمع x 3x مثبت چند 2 x مربع خودش مثبت 3x هم خودش منفی در داخل ضرب شد منفی x مربع منفی 3x منفی چند 2. پس اینجا مثبت x مربع با مثبت 3x با منفی 3x جوابش. پس حاصل می دیترمینانتون جواب سوالش چند شد؟ اگر داخل گفتم x باقی میموند با عوض x 2001 وضع، حالا چون x باقی نمانده جواب دیترمینانت منفی 2 میشه. روشتا کنیم. شاگرد گرامی متوجه باش سوال چهارم 1991 ستون اول است در دیترمینانت، 1993 1994 ستون دوم است. گوش کن. این حال خیلی شما میتونید بسیار براحتی کوچکترین عدد در اینجا 1991 x بنامید. ای شاگرد گرامی ستون اول میشه x و ای هم x. 1993 که 1991 برن x مثبت چند 2 میشه. 1994 که 1991 برن x مثبت 3. حالا قطر اصلی منفی قطر این دو تا ضرب شوند. x ضرب x مثبت چند 3 منفی دیگه x ضرب x مثبت چند 2 x ضرب x x مربع مثبت 3x منفی x مربع منفی 2x. ببینید شاگرد این مکمل هم کردیم از 3x که 2x برای x x قیمت شما میشه. ای حاصل دیترمینانتون x شد و x چند بود؟ قاعده چهار جواب شما 1991 رو باید حل کنید. صحیح شد انشاءالله. بگیرید نظر گوش کنید. دیترمینانت پنجم شاگرد گرامی متشکل از اعداد چیست؟ مفهومی. توانش طاق است، ای هم طاق است، ای هم طاق است، ای هم طاق است. که کل از این اعداد مفهومی است. اگر جفت باشه عدد حقیقی میشه. این حال شما شاگرد گرامی قطر اصلی را ضرب میکنید و دو را ضرب میکنید. و من اشتباه میکنم در حلش 3 آی بتوانه 4 آی بتوانه 15 منفی این دوتا با هم ضرب میشن 5 آی بتوانه 2 آی بتوانه 5. گوش کن. ما شاگرده گرامی خوانده بودیم که حاصل ضرب دو عدد مختلف یک عدد حقیقی است. 3 4 اعضای ها 15 جمع 15 30 2 5 آی بتوان 5 جمع 3 8. این حال شاگرد گرامی مفصل براتون یاد دادم که یک عدد توانداری که آی باشه چطور حل میشه. جفت از زرتشتی جفت سیستم داشت که قاعده را چی بود؟ توان نصف منفی در قاعده منفی یک توان نصف منفی کل بتوان تا منفی 12 منفی کل بتوان جفت مثبت ضربی منفی منفی 10. جواب سوال ما منفی. آفرین شد. بگید قیمت عدد دیترمینانت شد منفی 22. سوال ششم است که یک دیترمینانت به شکل معادله است. گفتم قیمت ستون اولش a و 5 است و ستون دوم a 1 است. حاصلشان 20 است. یعنی یک کدام عدد بگذاریم که دیترمینانت را محاسبه کنیم جوابش 20 شود. یک معادله میشه. گوش کنید. قطر اصلی a ضرب چند؟ قطر فرعی 5 ضرب چند؟ 3 مساوی به 20. آفرین شد. a ضرب 1 5 3 15 مساوی به چند؟ 20. 20 خودش منفی 15 طرف برم پس a مساوی به چند؟ 35 میشه. گوش کن. این حال امتحانشان میشه بکنید.
بر جای چند نوشته کنید؟ 35 ضرب 1 35 5 3 از 35 که 15 و جوابش 20 و در این معادله قیمتش 35 فامیل شو باز دوباره کنید تست متوجه به شاگردان گرامی در کنکور به شما سوال میگه که مثلا این متریکس مشترکن داخل قوس است در متریکس 3 و 4 و 5 و چند و از شما این داخل دو خط عمود پرسان میکنند در بخش معادلات کیمیا هدف از این دیترمینانت اینا شاگردان گرامی تو سوال که امتیان میارم بر خطا نشی ای 3 را ضرب 2 منفی 5 را ضرب 4 5 2 3 6 5 4 20 جواب سوال چند شد؟ منفی 14 مشترک این شد جواب سوال این محاسبه شد ببینیم محاسبه دیترمینانت ترتیب سه A1 B1 C1 به شکل افقی سطر اول A2 B2 C2 به شکل افقی سطر دو A3 B3 C3 به شکل افقی سطر سه A1 A2 A3 به شکل عمودی ستون اول B1 B2 B3 ستون دو C1 C2 C3 ستون دیترمینانتی که سه سطر و سه ستون داشته باشند به نام دیترمینانت ترتیب ضرور نیست که من را محاسبه کنم شاگردای عزیز سیستمش را به شما میگم دو طریق دارم یک طریق شاگردای گرامی است که دو ستون اولن A1 A2 چند A3 B1 B2 B3 طرف چی میره راست یک طریقش است اما یک طریقش که آسان‌تر از میشه شما دو سطر اولن A1 B1 C1 A2 B2 C2 بر پایین نوشته میکنید بعد هم قطر اصلی منفی قطر فرعی میشه و در حال از اینکه محاسبهش اگر بفهمیم دو سطر به سمت دو سطر اول رو به سمت پایین نوشته میکنیم یا انتقال میکنیم دیگه این مشکل نداره شاگردای عزیز و این ضرور نیست که من یه محاسبه کنم چون بدت نمیخواد در هدف باید محاسبهش میکنم کارت میکنم در کنکور رو نمی‌آید که محاسبه کنید A1 A1 A2 A3 B1 B2 B3 و C1 C2 C3 اعداد ثابت می‌آیند مثلا شاگردای گرامی من یک چند مثال کار میکنم شما باید باید بگیرید گوش کنید مثلا باشه 2 1 چند 5 0 2 چند 3 1 2 چند منفی این شد دیترمینانت ترتیب چند اینو در فرم میگاسل میره بود خود دقیق باشید هیچ یک کار میکنیم شما یک بار دیترمینانت رو نوشته میکنیم 2 1 چند 5 0 2 چند 3 1 2 منفی چند یک کسی نوشته نمیکنه فقط متوجه بشه کپی نکن اول یاد بگی بسیار متوجه بشه کمی چطور میشه دو سطر اول یکیش دوست یکیش صفر است و یکیش کوشش که فاصله ها در نظر گرفته تو کوشش فاصلهش یکسان باشه که غلط نشست بشه با دلیل شبیه فهمی 1 2 2 این کارا میکنی صحیح شد انشاءالله بعد از این ببین بسیار آسان مثل یک گیم است ببینید شما اینی دو را اینی را ضرب کنید اینی را ضرب کنید و این را ضرب کنید اینجا شاگردای عزیز دو ضرب از این منفی 4 هر چی که میشه رشدش کنید یک سه جمع سه 5 صفر مثبت صفر صحیح شدی؟ این خلاص شد یک منفی بدی یک قوس بگی یک قوس بگی نوبت به این شکل این شکل این شکل آفرین شد 2 5 اینجا نوشته دو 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 سه شش شش دو جمع 2 منفی یک ضرب صفر صفر نمیشه اینجا میشه منفی 4 که جمع سه شد منفی 1 منفی او را جمع کن 22 ضرب شد منفی 22 منفی 1 منفی 22 دیده شاگردای اینمی دیترمینانت برای سیستمی که پیشتر گفتم خیلی راحت محاسبه کردیم جوابش چند شد منفی 23 خب به سوال دومش رو ببینید باز دیترمینانت رو نوشته میکنیم که ستون اول 1 2 3
ستون دو 5 2 7. ستون سه منفی 1 منفی 2 و چند؟ 3. گوش کن. دو صد را پایین میاریم. 1 و 5 و منفی 1. 2 و 2 منفی 2. و کوشش شود که اگرانه اشتباهی شاگرد میکنه اینمی فاصله ها را در نظر نمیگیره. یعنی هدف ما ایست که اینی 5 دور نزدیک نشته میکنه، بازی از 2 هفته دور نشته میکنه. نه فاصله ها باید کاملا یکسان باشه. سه کنال قطر اصلی 1 ضرب 2 ضرب 3 2 ضرب ضرب منفی 1 3 ضرب 5 ضرب منفی 2 مساوی میشه. 2 3 6 2 7 ضرب منفی 14 3 5 2 15 منفی 3 منفی قوس میگیره. سعی شده یکی رو ضرب دیم 2 3 6 میشه. در درست است؟ منفی چند؟ 6 منفی چند؟ 14 مثبت چند؟ 30. و منفی 6 منفی 14 مثبت چند؟ 30. در این شاگرده 6 که 6 خودش این دو تا رو جمع کنیم منفی چند؟ 44. اونجا داخل قوس هم منفی 44. خب منفی 20 مثبت 30 مثبت 10. همین فهمیدی؟ محاسبه عددی است دیگه، این مربوط به من نمیشه. شما باید با سرعت محاسبهش کنید. منفی 6 و منفی 14 منفی 20 یا مسیح شما مثبت 10. از 6 که 44 برای منفی 38 مثبت در منفی 10. و جواب سوال ما منفی 48. قیمت اینمی دیترمینان شد منفی 48. بگید متعیبش در سوال 3 شاگرده گرامی 2 1 3 5 0 2 3 1 2 2 صد روند 2 5 3 1 0 1. خب مشکل نداره. این ضرب شد 2 0 0 2 3 3 5 15 5 0 جمع 6 جمع 15 من یا میشه چند صفر یا میشه 4 یا 15 10 میشه. صفر جمع 10 گوش کن. اینجا جمع کنید 21 منفی 14 جوابش چند شد؟ 5. بگید اینا گوش کنید. خواص مهم دیترمینان شماره اول میگه اگر تمام عناصر یک سطر و یک ستون دیترمینان صفر باشه حاصل دیترمینان در صفر. یک چیز بسیار ارزشمند شاگردای گرامی که خواص مهم دیترمینان معمولا در مسائل حساب میکنه که حاصل دیترمینان چی شود؟ صفر شد. و از این سوالات فوق العاده تکنیکی در فرم به شما میاد و بیشترین مسائل ما از این طریق حل میکنیم و یک کلش با داخل اهمیتش میفهمید. حالا اگر ما شاگردای گرامی داشته باشیم یک دیترمینانت باشه 2 3 چند 1 با صفر صفر چند صفر با 6 جذر 3 و جذر چند 2 میگه حاصلش رو بگو. تو ببینی که یک ستون مکمل صفر شده تو حلش نکن جوابش مستقیم صفر. اگر شما الان کنید دو سطر به سمت پایین بیارید قطر اصلی منفی قطر باز هم صفر میشه. اما خواص به این معنا هست که شما بدون حل کردن حاصل یک دیترمینانت را باید بفهمید. سوال دومش اگه داشته باشیم 2 به توان چند 10 3 به توان چند 100 که در امتحانا میاریم بازی رو میاریم 0 0 0 با 3 2 10 باشه. در این شاگرد یک سطر مکمل صفر است. یک سطر مکمل صفر شد حاصل دیترمینانت صفر میشه. این تنها در 3 در 2 هم قابل مثلا صفر و چند صفر جذر 3 و جذر چند 2 در 2 آسان است نه؟ قطر اصلی صفر ضرب جذر 2 صفر ضرب جذر 3 صفر منفی صفر آفرین. پس خاصیت اول گفت که اگر یک دیترمینانت داشته یک سطر مکمل یا یک ستون مکمل یا یک سطر مکمل چی بود؟ صفر بود. حاصل دیترمینانت همیشه حالا یک شاگرده احساس میکنه اگر استاد دو ستونش صفر باشه حداقل یک ستونش که صفر باشه جوابش چیست؟
اگر تو ستونش صفر باشه خب 100% جوابش در واقع 100% ده الفاظ گپ ما گرفته شد. یعنی حداقل یک سطر یا یک ستون که صفر باشه جوابش چیست؟ اگر دو سطر یا دو ستون صفر شود بدون شک جواب هم صفر. مشترک سه مثال دلیلش که فوق العاده مهمه. خاصیت دو شاگرد گرامی شما میگه اگر یک دیترمینانت داشته مهم نیست که ترتیب 2 در 2 یا 3 در 3 حتی 4 در 4 5 در 5 بود مهم نیست. اما دو سطر یا دو ستون دیترمینانت یکسان باشه شما بدون حل کردن جواب دیترمینانت شاگرد گرامی صفر میگیریم. مثلا ما داشته باشم 2 در چند 5 جذر چند 3 جذر چند 2 جذر چند 7 باز اینجا باشه 2 در 5. خب فکر ببینیم سطر اول 2 در 5 است، سطر سوم 2 در دو سطر کاملا یکسان شد. در این سوال شاگردان محاسبه نکنید، وقتتان را ضایع نکنید. اول شاگردان نهایت عزیز هر گاه در کنکور دیترمینانت میان نخستین کاری که یک شاگرد خوشحال رو بیدار کنه خاصیت چی تطبیق کنه؟ دیترمینانت. همین 4 خواص را که امروز میخوانیم تطبیق کنه. اگر در این 4 خواص جوابگو نبود باز شما تو سطر را به سمت پایین میارید دیترمینانت چی میکنه؟ محاسبه میکنه. حالا چی این خاصیت ثبت میکنه و تو میگه سطر اول سه با هم یکسان هستن. سطر اول سه یکسان است جواب دیترمینانت صفر است. خاصیت ها به شما کمک میکنه که یک سوال در کمتر از 4-5 ثانیه حل کنید. زیاد پرکتیس کنید انشاءالله که میشه. دیگر مثال اگر داشته باشیم 3 در و چند 2 به توان چند در 3 به توان چند 20 7 به توان چند در دیگهش باشه 5 به توان چند فرض میکنید اینجا نشته میکنم گپ نمیده 4 به توان چند 5 9 به توان چند در 7 به توان چند در. ببینید اینجا چی گپ از شاگرد گرامی 2 به توان 10 و 4 به توان 5 نظر بر قانون طاقت یکسان است. 3 به توان 20 و 9 به توان 10 نظر بر قانون طاقت یکسان است. و یا میان اینا اینجا دو ستون بعد از معادل سازی یکسان میشن. یعنی شاگرد تیز هوش گپ گرفتن که 2 به توان 10 و 4 به توان 5 یکسان میشه. یعنی 2 را مربع کنیم 2 5 10 میشه، 3 را مربع کنیم 2 10 20 میشه. بعد از معادل سازی دو ستون کاملا یکسان شد. های حاصل دیترمینانت صفر است. مشترک کنید. در نوت بر شما در خاصیت 3 میگه که هرگاه عناصر یک سطح و یک ستون مضرب های عناصر سطح و یا ستون دیگری باشند حاصل دیترمینانت صفر است. مثلا شما ستون اول میبینید 2 در 3 ستون دوم جذر 3 جذر 2 جذر 10 ستون 3 4 20 6 میشه. ببینید شاگرد گرامی اینی از ستون اول دوم چه ارتباطی ندارند اما ستون چندم اول سه ارتباط دارند. صحیح شد؟ ستون سوم مضرب ستون اول است. با این معنا که این ستون اول با عدد 2 چی شدن؟ ضرب شدن. و این تو باید تیزهوش باشی که پیدا کنید. 2 2 4 2 در 20 2 3 های ستون سیم مضرب ستون این دیترمینانت که در کنکور آمد جوابش مستقیم صفر داشته امید. صحیح شده انشاءالله؟ بگیرید شاگرد گرامی توجه کنید در سوال دوم سطر اول اف دو سه اف دو سه سطر دوم جذر سه جذر 13 جذر 10 سطر سوم 21 6 9. صحیح شد؟ اینا رو ببین سطر چندم ضرب 3 شده 3 7 21 3 2 6 3 3 2. اینا میگن که سطر سوم مضرب سطر اول است. ای حاصل دیترمینانت صفر میشه. ببینید با اینامی هم خاصیت گفته شده که اگر نسبت دو سطر و یا دو ستون مساوی باشد حاصل دیترمینانت صفر است. این یک سوال دیترمینانت است برای تو میگه حل کن.
شما را گفتم که زمانی که در فرم کنکور دیترمینانت ترتیب 3 میآید، اول خاصیت در موردش چی کنید؟ تطبیق کنید. یا به عنوان یک شاگرد هوشیار و بیدار چهارجانبه را ببینید صفر است یا نیست. اگر یکی از گزینه‌ها چی بود؟ صفر بود، مستقیم رو حلقه نکنید. و یکی از گزینه‌ها صفر بود، و شما به عنوان یک شاگرد هوشیار تحلیل کنید که میشه که خواص چی ثبت کنند؟ دیترمینانت. خواص رو تطبیق کنید. در صورتی که خواص دیترمینانت ثبت کرد، اون گزینه که جوابش چیست؟ صفر است، اون گزینه کاملا درست است. اینو ببینید که کل جملات ما یک سوال هم ارزش داره. اما در صورتی که گزینه‌های صفر نبود، چی گفتم؟ گزینه‌های کدامش صفر، شما خیلی خاصیت دیترمینانت اصلا در موردش فکر نکنید. دو سطر به سمت کجا بریم؟ قدر اصلی منفی قدر فرعی. بسیار گپ ارزشمند و مهم از شاگرد گرامی. اینا شاگردای عزیز متوجه بشید. در اینجا سکنید ستون اول و ستون چندم؟ سوم قابل اختصار هستند. قابل اختصار هستند. مثلا این قابل اختصار به دوست. کل از این تقسیم دو میکنم. کلش تقسیم چند دو؟ صحیح است؟ ایران کلش ایران نشته میکنم. کلش تقسیم چند دو؟ ایران نشته میکنم 6 بر 2 4 تقسیم 2 10 تقسیم 2 5. خب گوش کن. جذر 3 جذر 2 جذر 10 خودش ببینید. این کلش تقسیم 3 میشه. 9 تقسیم 3 6 تقسیم 3 15 تقسیم 3 5. بعد از تقسیم شاگردان دیدیم ستون چی؟ اول و سوم یکسان شدن. یعنی می آورد می آخر دیترمینانت صفر میشن. بگید شاگردان گرامی در سوال دوم دقت کنید. سطر اول 5 و 6 و چند؟ 21 است. سطر دوم جذر 3 و جذر 10 و جذر 50. سطر سوم 28 و 28. فهمید انشالله؟ اینا رو شما ببینید دیترمینانت شد پرسان کردن. جمله خود تکرار میکنم. اگر یکی از گزینه ها چی بود؟ صفر بود. چی را صفر تطبیق کنید؟ خاصیت دیترمینانت تکرار کنید که صفر میکنه یا نه. اگر کرد جواب گزینه صفر کاملا درست. اگر گزینه های دان هیچ کدامش صفر نبود، تطبیق خاصیت دیترمینانت ضرور نیست. گوش کن. اینا اولی به چی تقسیم میشه؟ کل ستون اول سطر اول تقسیم 3 میشه. این 15 تقسیم 3 6 تقسیم 3 21 تقسیم 3 7 میشه. این 5 2 7. این دیگهش خودش جذر 3 جذر 10 جذر 50. گوش کن. و شاگردان نهایت عزیز این تقسیم 4 میشه. 20 تقسیم 4 8 تقسیم 4 28 به 4 8 تقسیم شد یا نه؟ شاگردان گرامی بعد از اینکه شما اینو تقسیم کردید دیدید که سطور سطر اول و سطر سوم با هم یکسان حاصل شد. و اجابهش نشته میکنید که حاصل دیترمینانت صفر میشه. بگیرید ای شاگردان عزیز اگر شما یک اسکالر یا عدد چی را حقیقی را خب فکرتان بگیرید. ضرب یک دیترمینانت کنید چطور ضربش میکنید؟ ضرب متریکس کنید چطور ضرب میشه. سال گپ مهم فوق العاده. وقتی که شاگردان عزیز ضرب چی میشه؟ دیترمینانت میشه فرق میکنه. وقتی که ضرب چی؟ متریکس میشه باز فرق داره. بسیار گپ مهم که اکثر کسان تا حال متوجه بارگی ها نشده. اینا رو وقتی که یک اسکالر شما ضرب یک دیترمینانت میکنید در دیترمینانت که در یکی از سطرها یا ستونها ضرب میشه. فکرتا بگیرید در یکی از سطرها یا ستونها ضرب میشه. و وقتی که در متریک ضرب میکنی باز داشته میکنی که در تمام سطرها و ستونها ضرب میشن. خیلی بسیار گپ اطلاعی و ارزشمند است.
در کنکور یک سواله که خیلی ساده میاره، شاگرد سیستم رو نفهمید، تکنیکش رو نفهمیده، غلط کرد. بنان اگر در دیترمینانت ضرب کردیم در یکی از سطرها یا ستونها ضرب میکنیم. اگر در متریکس ضرب کردیم در تمامش. مثلا شما شاگردای گرامی متوجه باش A مساوی باشه مفهوم فکرت بگیرید 2 چند 5 3 و چند 6. در کنکور بیاید 3 چند دیترمینانت A. این سوال است، نوتش خود پیش شما هست در میز نوت بگیرید. گوش کن. اینا رو متریکس 2 5 و 3 چند است؟ اینجا گفته شده که 3 ضرب چی؟ دیترمینانت A. یعنی اسکالر دالا چند شد؟ 3 شد. ضرب متریکس گفته یا ضرب دیترمینانت؟ دلیل شاگردای عزیز خیلی نشتاری کنیم 3 ضرب چی؟ دیترمینانت A. شما خیلی شاگردای گرامی ایره قلب پس میگیرید. اینمی عدد چنده؟ 3 در کلش ضرب نکنید. یا در یکی از سطرها یا یکی از ستونها، یا در سطر اول یا سطر یا ستون انتخاب به دست شما و 4 جامعه ها را دیدن. مثلا من در چی ضربش میکنم؟ در سطر اول 2 3 3 3 5 6 دوباره خودش این یاد بگیرید. یکی پرسان میکنه استاد چرا؟ این شاگردای نهایت عزیز و گرامی من امتحانش میکنم که می اشتباه یا غلط. از شما پرسان میکنم این دیترمینانت از این رو محاسبه کنید 6 6 9 5 جوابش رو بگو منفی 9. 3 ضرب دیترمینانت جوابش منفی 9 نشد. اینجا اول چی رو ضرب کردی؟ 3 را در یکی از سطرها. کدام سطر؟ سطر اول. بعد دیترمینانتش رو محاسبه کردی 6 6 9 5 45. خیلی یک کار میکنیم 3 دیترمینانت ای تو محاسبه کنیم 3 دوباره اول دیترمینانت 2 6 2 6 3 5 3 دوباره خودش 12 15 جوابش در دوسرا جوابات یکسان شد. صحیح شد انشاءالله. مشترک یک مرورش میکنم. اگر در کنکور سوال می یک متریکس میده و میگه 3 ضرب دیترمینانت، اکثر شاگردان منطقی میگه سوزای تصور آسان بود مسیر در کلش ضرب کرد نفهمیده بود. راستی میگه اون به نظر از او بسیار آسان بوده. یعنی 3 2 6 3 3 9 3 5 15 6 3 اوجه کلان یک جواب هست، اما اون گپ نفهمید. وقتی که شما را میگه یک عدد با دیترمینانت چی کنی؟ در یکی از سطرها یا ستونها ضرب میکنی. میشه که 2 3 6 3 3 9 یا میشه 3 2 6 3 5 این خودش، یا 3 5 6 3 این دوباره خودش، یا 3 3 6 3 این دوباره خودش. انتخاب به دست شما. وقتیانشان براتون کردم که دیدی اگر اول 3 را ضرب کنید دیترمینانت را محاسبه کنید، یا اولی که دیترمینانت را محاسبه کنید بعدا 3 را ضرب کنید، نتایج با هم یکسانه. فهمیده شد انشاءالله؟ بگید سوال دوم است که A مساوی بر 5 3 و 7 و چند 2 ضرب چی A. اینالی A داخل قوس نیست، برای دیترمینانت نیست، متریکس است. یاد گرفته انشاءالله. وقتی که مسئله دیترمینانت نبود بلکه چی بود؟ متریکس بود. 2 را در کلش چی بود؟ ضرب میکنی 2 5 2 3 2 8 2 4 این شد. اینجا دیترمینانت نبود بلکه متریکس بود. قوس بود، 2 خط بود نبود. در متریکس یک گفت 2 را ضرب بود، 2 را با تمام متریکس چی میکنی؟ ضرب میکنی شاگردای نهایت عزیز. اما اگر دیترمینانت بود در یکی از سطرها یا ستونها ضرب میشه. اینجا شاگردای یک باریکی داره نوشته نکن. آیا ای را به شکل متریکس داده یا به شکل دیترمینانت؟ متریکس داده، داخل قوس نیست. وقتی که ای را به شکل متریکس بده و دو چند ای را پرسان کنه 2 در کلش ضرب میشن. خب گوش کن. اما اگه تو بده ای مساوی بر دیترمینانت 2 چند 3 7 و چند 2 این تو باشه. این حالا بگه 3 ای را پیدا یا 3 ای یا 4 ای 5 مهم نیست، فرض 5 ای. اینا شما بگه که ای کس 5 ضرب متریکس است. متوجه هستید؟ اما متریکس ای را به شکل متریکس نداده، به شکل
دیترمینانت در اینجا میاد باشه که در کلش ضرب نمیشه 5 8 مساوی میشه فهمیدی؟ اگر یه داخل قوس میبود در کلش ضرب میشد حالا انتخاب بر تو در یکی از ستون‌ها فرض که در ستون دوم ضربش میکنم که جوابش میشه 2 3 دوباره خودش 5 است 5 2 این جواب درست شد صحیح شده انشاءالله سوال دوم چرا در کلش ضرب چون ای به شکل متریکس داده شده 2 در کلش ضرب میشن و ای هم داخل چیز قوس است در سیون ببینید 5 ضرب متریکس ای با وجود که است اما ای به شکل متریکس نیست به شکل دیترمینانت است در اینجا 5 در یکی از ستون‌ها یا سطرها ضرب میشن در ستون چندم ضربش کنه 2 5 است 35 5 2 در خیلی جوابش 2 3 ستون اول 35 در ستون دوم میشن فهمیدید انشاءالله اینی هم بود بخش خواص مهم دیترمینانت فردا انشاءالله با شما یک تمرین می داشته باشیم از خواص چیز دیترمینانت ها و ثابت فوق‌العاده را شما انشاءالله که من حل میکنم